هنگام ورود آقای رئیسی به ساختمان کنگره نیز مارش خوشامدگویی نواخته شد و در ادامه به افتخار حضور رئیس جمهور اسلامی ایران و هیئت عالی رتبه همراه 21 گلوله توپ شلیک شد. آقای رئیسی که به دعوت رسمی همتای چینی خود و با هدف گسترش تعاملات اقتصادی و سیاسی برای سفری 3 روزه به چین رفته، اجرایی کردن توافق جامع ایران و چین را نیز در محور کار دارد. این نخستین سفر با پروتکل‌های دولتی یک رئیس جمهور ایران به چین پس از 20 سال است.